ای خاکی وطنم سرمه چشمانی من است، ای روی وطنم آینه رخشانی من است، ای نوری وطنم آفتابی تابانی من است، ای مهری وطنم در دل و در جانی من است. السلام علیکم بیبی جان. بیبی جان السلام. ای و علیکم السلام. السلام بیبیش. ای نبیرگان عزیزی من، السلام شیرینی من. ای پدر و مادرتان در کجاست؟ انا آمده ایستادم کو. بیبی جان اینقدر صدای شیرین دادید از اولی کوچه تا اینجا شما را شنیده خرسند شدیم. واه نبیره حکای شیرینکی منی. السلام علیکم مادر جان، شما خوب هستید؟ احوالتان خوب است؟ سلامتیتان چی خیل؟ بیا بچیم، شما ها نغز هستید، خوب هستید؟ تشکر مادر جان، تشکر. از شما رو دیدن خیلی شاد شدم. مادر جان، نبیرگانتان برای دیدن بابای و بیبیشان دلشان گم میزند. هر روز به من تکرار به تکرار میگویند که ما را به نزد بیبیمان بر. به همین خاطر نبیرگانتان را گرفته به نزد شما آمدند. امروز عید است، جشن استقلالیت، جشنی که ملت تاجیک دیر باز انتظار بود. ما تصمیم گرفتیم که در این روز شما را تبریک کنیم. تشکر فرزندانم، من امروز به نهایت خرسند هستم. مادر، شما خوب در یاد دارید استقلالیت با آسانی به دست نآمده است. بله پسرم، تو نیز خرد بودی. چندین جوانان با ننگ و با آر جان خود را از دست دادند. آه روزهای سخت و سنگین، صدای گریه مادر، صدای گریه فرزند، صدای کودکان بی سرپناه، ناله جانکاه جوانان هورمند هر دم به گوش می رسید. آه گرسنگی فرا رسید. چندین ها از وطن دور و غریب گشتند. زیق نشوید مادر. شکر که آفتاب بخت به ما خدا داد. در عین جوان مردی به میدان وارد گشت، جوانیش را بخشید و اشک چشمی همه را پاک کرد. چون شیر میدان وارد این نبرد بود، پراکنده ها را جمع ساخت. تاجیکستان را، ملت را از پراکندگی رها داد. بیهوده نگفتند در زمین سایه خدا. زیهی ای مردی شجاع، زیهی ای پیشوای معظم ملت. مادر جان، امروز جشن است، خرسندی است. بیایید با همراهی نبیرگانتان با تماشای جشن استقلالیت برویم. بیبی جان ما شما را با خودمون میبریم، با ما تماشا رویم. البته همراه میرویم.